امشب در 24 نگرانی جمهوری اسلامی از شروع دوباره اعتراضات همزمان با تاکید مقامات اسرائیلی بر لزوم حمله به ایران. محسن اژه‌ای از مسئولان غزایی خواسته جلوی هر ناآرامی گرفته بشه. تصمیم حکومت ایران برای افزایش قیمت بنزین در ابتدای سال نو. بنابر اطلاعات ایران اینترنشنال این اقدام با نظارت مستقیم دفتر خامنه‌ای انجام میشه. و همزمان با اولین دیدارهای مقامات کشورهای عربی با رهبران سوریه، تهران میگه ارتباط مستقیمی با حکومت جدید در دمشق نداره. گفتگو با پسر عموی بشار اسد تا دقایق دیگه. و ایران به دنبال کریدور هوایی برای کمک به حزب الله بعد از دست دادن مسیر سوریه. تایمز میگه کشورهای غربی نگرانن بیروت مرکز لوجستیکی جدید جمهوری اسلامی بشه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس قوه قضاییه جمهوری اسلامی میگه دشمنان ایران به دنبال ایجاد ناامنی در جامعه اند. غلامحسین محسنی اژه‌ای از دادستان کل کشور، دادستان‌های استان‌ها و مسئولان قضایی خواسته در هماهنگی با نهادهای امنیتی و انتظامی جلوی هر گونه ناامنی رو بگیرن. همزمان در ارتباط با اعتراضات اخیر در ایران، روزنامه کیهان هم در یادداشتی جنبش زن زندگی آزادی رو پروژه‌ای برای فاسد کردن زنان و جامعه ایران خونده. از دادستان محترم کل کشور تقاضا میشه که با همکاری همه دادستان‌ها و با ارتباط مستقیم با دستگاه‌های امنیتی، اطلاعاتی و انتظامی جلسه داشته باشن، ارتباط داشته باشن، همکاری بکنن که اون چی که مربوط به امنیت مردم از جهات مختلف، چه امنیت روانی چه غیر امنیت روانی هستش، در این مقطع به طور خاص حتما امنیت مردم حفظ بشه. از جهات مختلف مردم آرامش داشته باشن. ملاحظه می‌کنید دشمن به شدت دنبال بالاخره ایجاد ناامنی روانی برای مردم هستش به شکل‌های مختلف. نگرانی مقامات جمهوری اسلامی از شروع دوباره اعتراضات در ایران در شرایطی که ساعتی پیش چند مقام فعلی و پیشین اسرائیل هم به لزوم حمله تازه به جمهوری اسلامی اشاره کردند. دیوید بارنیا رئیس موساد و همینطور بنی گانتز وزیر دفاع پیشین با اشاره به حملات جدید به حوثی‌های یمن گفتند که اسرائیل باید مستقیما به ایران حمله کنه. جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو و محسن سازگارا فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن به ما پیوستن. آقای سازگارا، به نظر میرسه که جمهوری اسلامی داره کمربنداشو سفت میکنه برای یک شرایط کاملا جدید، اینطور نیست؟ خیلی ترسیدن، این رو قطعا میشه گفت و مثل آدمی که شب تاریک تو کوچه باغ میره و خودش ترسیده بلند بلند آواز میخونه، مقامات اینجوری به نظر میرسن و همینطور هم که شیوه خود آقای خامنه‌ای که دائما فرافکنی کنه، هر چیزی رو بگه توطئه است، توطئه دشمنان آمریکا، اسرائیل، غیره. کارگزارانشون هم همینطوره، یعنی این همه از سوریه حرف میزنن توطئه، یک کلمه یکیشون نمیاد اعتراف کنی که خب این مردم سوریه بودن که به جون اومدن از یه دیکتاتوری و این ارتش سوریه بود که از دیکتاتور ناراضی بود و به ملت برگشت. اتفاقی که در ایران هم این همه مشکل الان هست، یکیشون اعتراف نمی‌کنه که این مردم ایرانن که به جون اومدن از رهبر و از نظام و از همه این آقایون و این دستگاه‌های حکومتی هستند که الان به شدت ناراضی هستند. به جاش میخوان حالا دندون قروچه برن، چنگ و دندون به مردم نشون بدن و بگن که سر میبریم اگه مثلا چیزی بگید، و یا اینکه پیشاپیش دارن همون حرف تکراری رو میزنن که خارجی ها قراره توطئه کنن، دشمن قراره بیاد و غیره و غیره. آقای برزگر، چقدر سخته برای جمهوری اسلامی که الان همزمان در دو جبهه بخواد از خودش دفاع بکنه، هم در مقابل اعتراضات داخلی، هم در مقابل این رویکرد جدید اسرائیل که به نظر میرسه هر لحظه ممکنه بخواد یک اقدام دیگری علیه ایران بکنه؟ بله، با سلام به شما و آقای دکتر سازگارا و بینندگان. در واقع من فکر می‌کنم باید یک جبهه سوم رو هم در نظر گرفت.
و هر کسی دیگری جای علی خامنه‌ای و در واقع جمهوری اسلامی بود، قاعدتا باید همین ارزیابی واقع بینانه رو میکرد که در 3 جبهه به طور همزمان در واقع درگیر هست و این نتیجه در واقع بادهایی که جمهوری اسلامی در بیش از 4 دهه گذشته کاشته همین طوفانی است که لحظه به لحظه داره نزدیکتر میشه و علیرغم این که به هر حال فقط باید این رو در نظر داشت که متاسفانه ممکنه که خسارات دیگری رو هم اینها به این ترتیب به ایران، به سرزمین ایران و به شهروندان ایرانی وارد بکنن. جبهه اول همونطور که گفتید، ببینید به قول آقای احمدرضا حائری از زندان نوشته بود چند روز پیش که در مملکت همه چیز تعطیل، از کارخونه گرفته تا مدرسه، از بانک گرفته تا دانشگاه، به دلیل آلودگی، به دلیل نبود برق و گاز و در این سرما می‌بینیم که در واقع مملکت عملاً تعطیل شده. ظاهراً تنها چیزی که تعطیل نشده اعدام و سرکوب هست، یعنی این ماهیت و سرشت این حکومت رو آشکارتر از این و روشن‌تر از این نمیشه دید. نکته دوم، جبهه دوم همونطور که شما هم گفتید جبهه اسرائیل هست که مخصوصاً اسرائیل با پیروزی‌هایی که به دست آورد در سرکوب حماس و حزب الله و بعد هم سقوط بشار اسد و الان هم که خیز برداشتن به طور کاملا روشن که همین اقدام رو در قبال حوثی‌ها انجام بدن، احتمال حمله نظامی مستقیم به جمهوری اسلامی در خاک ایران هم بیش از هر زمان دیگری افزایش پیدا کرده. جبهه سوم جبهه جهانی است که هم اتحادیه اروپا هم روز مواضع بسیار تندتری رو داره در قبال پرونده هسته‌ای جمهوری اسلامی و آشکارا از استفاده از مکانیسم ماشه صحبت کرده و روی کار آمدن دولت ترامپ که در همین 1-2 ماه بعد از انتخاب کاملا سیاست‌ها و رویکرداش در قبال جمهوری اسلامی مشخص شده، چه خودش در واقع کسانی که به عنوان مقام‌های کلیدی در کابینه خودش معرفی کرده. بنابراین همون چیزی که در واقع یک زمانی محمد باقر قالیباف میگفت که در واقع برای سرکوب دانشجویان، برای سرکوب مردم ایران از حمله گازانبوری استفاده می‌کردن، الان به نظر میرسه که موقعیت جمهوری اسلامی دقیقاً همین گونه است، در یک موقعیت فوق‌العاده دشواری قرار گرفته، هم در داخل از سوی مردم و هم در جامعه جهانی، اون هم در رأسش یک حکومتی یعنی اسرائیل که قدرت برتر نظامی داره و توانسته بازوهای جمهوری اسلامی رو قطع میکنه. بنابراین آنچه که سالها جمهوری اسلامی با مردم ایران میکرد ظاهراً در انتظار خودش هست که در یک حمله گازانبوری در واقع قرار بگیره و چه بسا که سال آینده رو ما اساساً بدون جمهوری اسلامی بتونیم جشن بگیریم. میخوام یه تیکه دیگه از حرفای محسنی اژه‌ای رو پخش بکنم، جایی که رئیس قوه قضاییه درباره بحران کمبود سوخت و قطعی برق و گاز شهروندان و نارضایتی‌های ناشی از اون حرف میزنه. ما الان داریم باز دولت محترم و قوه مجریه ازشون تقاضا میکنیم به نحوی تدبیر بکنن که کمتر آسیب به مردم برسه، چه به آحاد مردم چه به تولید کنندگان، بالاخره به نحوی تدبیر بشه که آسیب کمتری برسه. وقتی که یک کارگاه تولیدی برقش خاموش میشه، مشکلات عدیده‌ای ممکنه که برای اون تولید کننده به وجود بیاد. نه صرفاً تولید نمیشه، به دنبال این تولید نشدن او تعهداتی داره، ممکنه به تعهداتش لطمه وارد بشه. آقای سازگار، این بحران انرژی رو هم که اضافه میکنید به همه اینها، شبیه یک انبار بارود شده وضعیت ایران، نه؟ ببینید، انباشت 45 سال تئوری غلط حکومتداری، سوء مدیریت و فساد گسترده و دهها ندانم کاری دیگه الان رسیده به یه جایی که نه در حوزه انرژی، در هر بخش دیگه هم شما دست بگذارید، مثل کمبود بودجه، مثل نقدینگی باد کرده و تورم که کشور رو گرفته، اینا همشون دست به دست داده و کار مملکت رو به جایی رسونده که همین هم هست، همشون ترسیدن و میترسن.
حالا جالبه این حرفا رو یک کسی میزنه، آقای محسنی اژه‌ای، که یکی از بدنامترین و شهره‌ترین آدما به فساد و یه معاونی داشت، آقای ترامشلو، که صد رحمت به اون اکبر طبری که معاون صادق لاریجانی بود و کارچاخکن بود و صحبت میلیاردها میلیارد جابجا کردن بود و هست. یعنی میخوام بگم حضرات در حالی که تا خرخره در فساد غرقن، میان از این حرفایی میزنن که از جنس بدیهیاته. و من اگر جای مثلا مسئولین و کارشناسای دولت بودم میگفتم چشم، همین مونده بود 2 کلمه از مادر عروس بشنو، مونده بود شما بیاری آقای اژه‌ای. بحث کمبود انرژی، چه به شکل برق، چه گاز، چه گرمایش، چه گازوئیل، که همه ارکان مملکت رو تحت تاثیر قرار داده، یه زخم عمیقیه که میلیاردها میلیارد دلار هم سرمایه گذاری نیاز داره که حل بشه. و تا این حکومت هست این حل هم نمیشه. تا این بساطی که اینا دارن هست پن کردن، این انزوا، این تحریم ها و غیره، محو اسرائیل و اینا، این هم حل نمیشه. بنابراین فکر میکنم آقای فرزاد، این آقای اژه‌ای، باز هم تکرار میکنم، بیشتر از این که این حرفای بدیهی رو حالا داره میزنه بخواد جستی بگیره که اصلا هم به قیافه و سابقه و قد و قامتش نمیاد، بیشتر میشه گفت که اینها ترسیدن و بلند بلند دارن آواز میکنن. آقای برزگر، آقای سازگارا به این ترسیدنه اشاره کردن. در خود فضای داخلی ایران هم علیرغم همه محدودیت‌ها، خیلی از تحلیلگران داخل هم به نظر میرسه به این جمع‌بندی رسیدن که سقوط جمهوری اسلامی خیلی بیش از گذشته محتمله. احتمالاً این مناظره مهدی نصیری و بیژن عبدالکریمی رو دیدید که در این پادکست‌های آزاد پخش میشه که اونم خودش جالبه در فضای ایران چقدر آزادانه در این حد میتونن حرف بزنن. هر دو طرف، حتی آقای عبدالکریمی که کم بیش از حکومت دفاع میکنه هم دارن اذعان میکنن که سقوط جمهوری اسلامی میتونه چیز مطلوبی باشه. بله، خب ببینید، با وضعیتی که در واقع شکل گرفته از جنبه داخلی و در عرصه منطقه‌ای، شما ببینید میلیاردها دلاری که در طول این سالها از کشور خارج شده، از جیب مردم ایران، از ثروت‌های ملی ایرانیان و هزینه شده و همه اونها هم به باد رفته. در کمتر از 1 سال در واقع همه اینها به باد رفتن. خب وضعیت رو کاملا مشخص کرده. حرفایی هم که محسنی اژه‌ای میزنه ادامه همون تهدیدهایی است که علی خامنه‌ای کرد. یادتون باشه در اولین تحلیلش بعد از سقوط یا سخنرانیش بعد از سقوط بشار اسد صحبت کرد و در واقع گناه رو متوجه رسانه‌ها کرد. گفت با رسانه‌های خارج از کشور طور دیگری باید برخورد شه که خب منظورش مشخص است، یعنی یا باید آدم کشی کنن یا آدم ربایی بکنن. و در داخل هم تهدید کرد که هیچ کس حق نداره که توی دل مردم رو خالی بکنه. و حالا رئیس قوه قضاییه گماردی خود او هم اومده همین تهدیدها رو تکرار میکنه. ولی همونطور که شما به گفتید، ببینید اساسا کنترل از دست علی خامنه‌ای و دستگاه سرکوب خارج شده. مسئله امروز مردم ایران نیستند که همواره نظری مخالف جمهوری اسلامی داشتن و منتقد سیاست‌های داخلی و منطقه‌ای جمهوری اسلامی بودن. امروز طرفداران جمهوری اسلامی هم در واقع بوی پایان به مشامشون رسیده و خطر رو کاملا دارن احساس میکنن و میدونن که اگر جمهوری اسلامی سرنگون بشه، اونها هم منافع خودشون رو از دست میدن. از آقای بیژن عبدالکریمی گرفته که به اصطلاح به عنوان فیلسوف میاد صحبت میکنه، ولی میبینید که مواضعش تا چه اندازه واپسگرایانه هست، تا فرماندهان سپاه. شما ببینید در همین ماجرای کشته شدن کیومرث پورهاشمی چند بار دروغ گفتن، چگونه دروغ گفتن و قادر نیستن این رو کنترل بکنن. حتی در مورد مسئله کشته شدن ابراهیم رئیسی در سانحه اون سقوط هلیکوپتر ببینید که نماینده مجلس میاد و آشکارا صحبت از این میکنه که در واقع اون سانحه نبوده و ترور بوده و قادر نیستن. یعنی ستاد کل نیروهای مسلح، اطلاعات سپاه، وزارت اطلاعات، قوه قضاییه، تمام این نهادهای عریض و طویل و البته غیر کارآمد
سرکوب نه تنها در مقابل مردم امروز توانایی ایستادن ندارن، بلکه پاسخی برای طرفداران و هواداران خودشون هم ندارن و اینها دقیقا همون نشانه هایی است که در واقع وقتی که ناظران نگاه میکنن به این نتیجه میرسن که در سرنگونی جمهوری اسلامی بسیار محتمل‌تر از اون چیزی است که تا پیش از این فکر میشد. ممنونم از هر دوی شما آقایون. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و محسن سازگارا، فعال سیاسی و عضو شورای مدیریت گذار از واشنگتن. بر اساس اطلاعات ایران اینترنشنال، افزایش قیمت بنزین در ایران قراره از نوروز 1404 اجرا بشه. بر اساس این اطلاعات این اقدام با نظارت مستقیم دفتر خامنه‌ای و با اضافه شدن نماینده خامنه‌ای به تیم تصمیم گیر در دست اجراست. بر اساس این اطلاعات در آخرین جلسه که با حضور رؤسای سه قوه، فرمانده سپاه پاسداران، دبیر شورای عالی امنیت ملی و نماینده خامنه‌ای برگزار شده، عرضه بنزین با 4 نرخ به تصویب رسیده. در همین حال نامه ارسالی شرکت ملی پخش فرآورده‌های نفتی به جایگاه‌های سوخت هم نشان از آماده‌سازی زیرساخت‌ها برای اجرای این تصمیم داره. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از نروژ به ما پیوسته. خانم حاجی‌زاده، به نظرم میومد که دیگه راهی جز این دارن هم به این سمت میرن. قبلا هم با افزایش قیمت سوخت شاهد تظاهرات گسترده در ایران بودن. چه چیزی منتظر مصرف کننده ایرانیه؟ در انتظار مصرف کننده، خب حالا هر آنچه که فکر کنیم از سال 98 ما شاهدش بودیم دیگه، مدام دستکاری قیمتی، یعنی حالا البته نه فقط در حوزه سوخت، دولت هر کجا که نه فقط این دولت‌ها اساسا در جمهوری اسلامی هر جا که با مشکل و بحران و حالا از جنس ناترازی مواجه میشه، اولین کاری که میکنن دست به حالا دستکاری قیمت‌ها میزنن. با همون عنوان ناترازی و قاچاقی که سال 98 هم بود، امسال هم دوباره مجددا با همون در واقع واژه رفتن سراغ این. خب این بحث خیلی وقت پیش، یعنی از مثلا دولت روحانی مطرح بود، دولت در دوره آقای رئیسی هم مطرح بود مجددا. خب با توجه به صحبت‌هایی که آقای پزشکیان تو این ماه‌های اخیر داشته، خیلی پررنگ‌تر و دیگه مشهودتر شده که میخوان به این سمت برن، فراتر از بحث دولت هم هست. اما مسئله اینجاست که وقتی میان با عنوان ناترازی اعلام میکنن که فشارهای مالی بر دولت زیاد شده به خاطر این قیمت سوخت و با عنوان اینکه ناترازی رو میخوان حل بکنن، اما میبینیم از یک طرف همین چند روز اخیر خود آقای پزشکیان یا حتی توی مجلس مطرح شد که روزانه داره توی مملکت ما 20 میلیون لیتر بنزین گم میشه. خیلی عجیبه، دولت خودش تولید کننده و در واقع عرضه کننده بنزین هست، اما میاد مدعی میشه یه عدد بزرگی روزانه 20 میلیون که سالانه چیز حدود 7 میلیارد لیتر بنزین میشه، عدد بسیار بزرگیه. و اگر بحث این هست که دولت واقعا مدعی هست که به خاطر ناترازی داره این کار رو دست به دستکاری قیمتی میخواد بزنه، که البته هی تکذیب هم میکنن، مسئله اینجاست که راهکارهای دیگه وجود داره، مثل اینکه بیان جلوی دزدی‌ها و دلالی‌ها رو بگیرن که نه فشار رو مثل همیشه روی دوش مردم بگذارن برای اینکه بخوان دخل و خرج خودشون رو تامین بکنن. ممنونم از شما. مولود حاجی‌زاده، روزنامه‌نگار اقتصادی از نروژ با ما. سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته جمهوری اسلامی از مدت‌ها پیش با مخالفان بشار اسد در سوریه ارتباط داشته، اما در حال حاضر تماس مستقیمی میان تهران و جریان حاکم بر سوریه وجود نداره. اسماعیل بقایی گفته همه ایرانیان حاضر در سوریه از جمله مستشاران نظامی و کارکنان مراکز دیپلماتیک از این کشور خارج شدند. ما از خیلی وقت قبل خب با جریان‌های مختلف معارض در سوریه در ارتباط بودیم. ما قبلا هم اعلام کردیم ورود ما در سوریه برای مقابله با داعش، تروریسم و جلوگیری از سرایت ناامنی به کشورهای منطقه بوده و در عین حال همیشه تلاش کردیم برای پیشبرد روندهای سیاسی که در قالب کمیته قانون اساسی سوریه در قالب قطعنامه زیربط شورای امنیت در جریان بوده کمک بکنیم. لذا از قبل این فعالیت‌ها ما با برخی از این گروه‌ها در ارتباط بودیم. این ارتباط‌ها کماکان وجود داره، ولی ارتباط مستقیم با
جریان حاکم بر سوریه در حال حاضر وجود ندارد. ریبال اسد، پسر عموی بشار اسد، به ما پیوسته. آقای اسد، ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. پیش از هر چیز داریم وارد سومین هفته از سقوط پسر عموی شما در سوریه میشیم و هنوز برای بسیاری این سوال بزرگ وجود داره که چطور واقعا بعد از اینکه 14 سال اینقدر همه کارهایی که میباید و نمیباید رو انجام داد که در قدرت بمونه، چطور به این سادگی سقوط کرد؟ Well, very sadly, he didn't move at the beginning 13 years ago when we called on him to. خب متاسفانه 13 سال پیش وقتی که ما از او خواستیم که بره به سمت گفتگو با مردم، به سمت دموکراسی، به سمت قانون اساسی که آزادی همه شهروندان رو تضمین می‌کرد صرف نظر از اینکه از چه قومیت و جنس و مذهبی باشن، این کار نکرد. در عوض یک سری از شخصیت‌های زندانی‌های اسلامگرا رو آزاد کرد که اینها رفتن مسلح شدند و خب در نهایت جبهه النصره، القاعده، اینها همه در نهایت رفتن به وضعیتی ایجاد کردن که یا مردم کشته شدن یا از کشور آواره شدن و خب وضعیتی ایجاد کرد که آشوب تمام و کمال بود. بیش از 1 میلیون نفر در این 13 سال کشته شدند. سازمان ملل در سال 2014 دیگه از شمارش کشته ها دست برداشت و خب میدونید بیش از 1 میلیون نفر هم زخمی شدند، بیش از 6 میلیون نفر آواره شدند. ما الان یکی از فقیرترین کشورهای دنیا هستیم، برق نداریم و خب تا حدی متکی بودیم به کمک‌های ایران و روسیه که به رژیم هم کمک می‌کردن و حالا می‌بینیم که هر ساعت ما 15 دقیقه برق داریم. یک وضعیت بسیار پرآشوبی است. ایران البته ازش حمایت می‌کرد ولی خب در نهایت ایران فقط به فکر منافع خودش بود و این به اصطلاح متحدان مثل غزه و لبنان و سوریه و خب این نابودی و ویرانی زیادی رو موجب شده تا بتونن که مثلا در مذاکرات خودشون دست بالاتر رو داشته باشن. همونطور که میدونید رژیم ایران نزدیک به 2000 نفر رو در سوریه از دست داده در این 13 سال و خب ما هم بیش از 1 میلیون نفر رو بیش از 1 میلیون نفر رو از دست دادیم. موقعی که بشار اسد به قدرت رسید در سوریه، خیلی ها از او به عنوان یک جوان رفرمیست یاد می‌کردن. حتی نگاه کم و بیش مثبتی در غرب در اون اوایل متوجه او بود. به نظرم خب دولت کم و بیش سکولاری بود، یک دولت اسلامگرا هم نبود. از بیرون بسیاری نگاه بکنن شاید یک دولت معقولی به نظر می‌رسید. چه اتفاقی به نظرتون افتاد که پسر عموتون چنین خشونتی رو به خرج داد در طی دوران زمامداریش؟ دو نکته. یکی این که خیلی جوان بود و خب قدرت رو به ارث برده بود از پدرش و خب کسانی که پیرامون پدرش رو گرفته بودن میخواستن که موضع خودشون، موقعیت خودشون رو حفظ کنن و پدرش هم بعد از سقوط اتحاد شوروی به آمریکا ملحق شد در جنگ علیه صدام حسین و خب میخواست که لبنان هم از همین طریق به همین ترتیب در اشغال خودش بگیره. وقتی که پدرش فوت کرد، ژاک شیراک، تونی بلر، پادشاه سعودی، پادشاه اردن، همه از بشار اسد حمایت کردند و اون موقع فقط 34 سال داشت بشار و خب متاسفانه همه این حمایت بین المللی، حمایت غربی، همه اینها رو برباد داد و اون وقت چند سال بعد ایرانی ها و دیگران او رو قانع کردند، مجاب کردند که بعد از حمله آمریکا به عراق هدف بعدی آمریکا او خواهد بود.
و خب اگر که میخواستن غربی ها او را از قدرت بردارن حمایت ازش نمیکردن، بنابراین این واقعیت نداشت. و خب این روی کرده او ما رو به ورطه نابودی کشاند. وقتی که مردم سوریه در سال 2011 قیام کردن علیه حکومت، برای اینکه دیدن که چه اتفاقی داره میفته، اونها میخواستن یک دموکراسی واقعی داشته باشن، داشتن به غرب، به اروپا نگاه میکردن، به آمریکا نگاه میکردن و نمیخواستن طبعا یک رژیم سبک ملاها یا سبک طالبان رو داشته باشن. و خب همونطور که میبینید اکثر آواره ها هم به سمت غرب میرند و هیچ کدوم از اونها نرفتن به سمت ایران یا افغانستان. بنابراین این چیزی که باید بفهمیم در مورد مردم سوریه، که مردم سوریه چی میخوان، چیزی که ما میخوایم اون اتفاقی نیست که در ایران افتاد 40 چند سال پیش. نمیخوایم که دیکتاتوری و یک حکومت مذهبی داشته باشیم. و در واقع نه فقط مردم ایران به واسطه انقلاب ایران رنج بردن، بلکه در گوش و کنار جهان مردم متحمل رنج شدند. متاسفانه یک مجموعه پروپاگاندا و تبلیغاتی که در جریان بود گفتن که بله بشار اسد در بریتانیا درس خونده و یک شخصیت معقولی هست و خب اتفاقی که افتاد اینه که وقتی همه نیروهای دموکراتیک رو حذف میکنی و فقط اجازه میدی که تروریست ها و گروه های اسلامگرا فعالیت کنند، این نتیجه است که در نهایت ما شاهد بودیم. تک تک این گروه ها در مناطق مختلف سوریه و لبنان عضوگیری میکردن، یارگیری میکردن و این نیروهای جنگجو رو به ادلیب میبردن در جوار ترکیه و خب 40-50 هزار جهادی به عنوان یک واحد آموزش دیدن، مرتکب جنایت شنیعی شدن، خلافت اسلامی راه انداختن و به یک باره دیدیم که به سمت پایتخت حرکت کردند در همون لحظه‌ای که روسیه و ایران بشار رو رها کرده بودند، برای اینکه در لبنان و در غزه ایران درگیر شده بود. بنابراین میدونستند که بعضی از کشورها دارن لابی میکنن با دولت بایدن که تحریم‌های سوریه رو برداره و خب روس‌ها بشار رو صدا زدن و بهش گفتن که باید که فرمان عقب نشینی ارتش رو صادر کنی و دیگه ازش حمایت نکردن. وقتی که از ادلیب به حلب رفتن این اسلامگراها، روس‌ها بمبارانشون نکردن. تنها یک جا در حلب بمباران کردن بعد از اینکه این شهر رو تسخیر کرده بودند. بنابراین اینها در واقع به او پشت کردند و بهش گفتن که میتونه بیاره در روسیه زندگی کنه به عنوان یک پناهنده. بنابراین امروز در سوریه این رژیم القاعده رو داریم که داره در کنار 10,000 جهادی خارجی، حزب اسلامی ترکستان از چین رو داریم، چچن ها رو داریم، داغستانی ها رو داریم، ازبکی ها و دیگران از آسیای میانه، قفقاز، هزاران هزار جنگجوی اسلامگرای خارجی کشور ما رو اشغال کردند. و حالا میخوام به مردم بگن که ما برای شما دموکراسی میاریم. من هرگز در تاریخ سراغ ندارم که یک گروه افراطگرای اسلامگرا که جنایت شنیعی مرتکب شده علیه بشریت، از جمله وقتی که داشتن به سمت دمشق پیشروی میکردن و مردم رو گردن میزدن، اینها دموکراسی به ارمغان آورده باشند. من چنین چیزی رو سراغ ندارم، باور نمیکنم که این امکان داشته باشه. ما در گذشته دیدیم که دیگر گروه های تروریستی چکار کردن. طالبان رو دیدیم که قول میدن که وقتی به قدرت برسیم ما میانه رو باشیم، اما وقتی که به قدرت میرسن زنان و دختران رو از مدرسه رفتن، دانشگاه رفتن منع میکنن. دیدیم که حماس چکار کرد وقتی که در غزه به قدرت رسید. دشمنان خودشون از پشت بام ها به پایین انداختن و بعد
گفتن که بله ما در انتخابات پیروز شدیم و رسانه‌های غربی میگفتن که بله انتخابات منصفانه رو برنده شدن. خب چه کسی میتونه که علیه اینها رأی بده وقتی میدونه که دشمنان خودشون از پشت بام به پایین میندازن؟ بنابراین تکرار میکنم، من خیلی شوکه شدم که ببینم بسیاری از دولت‌های غربی دارن هیئت‌های خودشون رو به سوریه میفرستن که با این سازمان تروریستی که به عنوان تروریستی فهرست شده و بسیاری از جنایات شنیع رو مرتکب شده، همونطور که سازمان ملل هم مستند کرده در گزارش‌های خودش، اینها مرتکب استفاده از سلاح‌های شیمیایی شدند. این جولانی 10 میلیون دلار تا همین چند روز پیش جایزه بر سر او تعیین شده بود. بنابراین چطور میشه با این صحبت کرد؟ فکر کنید بعد از اینکه بن لادن 11 سپتامبر مرتکب شده بود و بعد از اینکه بمبگذاری‌های لندن انجام شده بود، بیاد یه دفعه کت شلوار تن کنه، ریش خودش رو بزنه و تبدیل بشه به یک رهبر دموکراتیک، این واقعا معنی نداره و من نمیفهمم چیه. ولی خودتون هم متعجب نشدید از میزان درست بازی کردن کارتاش تا اینجا؟ منظورم همین آقای احمد شر یا ابو محمد الجولانی هست، چون خیلی همین نگرانی رو که شما اشاره میکنید بهش دارن، به خصوص ایرانی ها که 40 سال تجربه یک حکومت اسلامی رو دارن، ولی هر روز بعد از روز دیگری، مثلا به افغانستان اشاره کردید، دیدیم که خودش گفت نمیخواد سوریه تبدیل به افغانستان بشه. دیدیم که دیروز در دیدار با رهبران دو روزی لبنانی گفتش که دعوای 1400 سال پیش به ما ربطی نداره. یعنی همه حرفایی رو میزنه که به گوش لیبرال ها، به گوش غربی ها خوش میاد. چقدر به نظرتون میشه بهش این شانس رو داد که شاید واقعا رویکردش رو عوض کرده باشه؟ خب پیش از هر چیز همونطوری گفتم ایشون رهبر جبهه نصرت بود، یعنی یک شاخه القاعده. اگر واقعا یک شخصیت دموکراتیک بود، وقتی که در ادلب بود اون وقت اونجا رو به صورت دموکراتیک اداره میکرد، در حالی که ادلب رو اینها به شکل یک خلافت اسلامی اداره کردند. قبل از هر چیز باید به حرفاش گوش بدیم. دقیقاً او میگه ما از اقلیت‌ها محافظت خواهیم کرد، اما اقلیت‌ها گله که نیستن که ازشون شما بخواید محافظت کنید. شما باید یک قانون اساسی مدرن پیشرو داشته باشید که همه مرد و زن، مسیحی و مسلمان، اسماعیلی، دروز، شیعه، سنی، علوی، همه برابر باشند. عرب، ترکمن، ارمنی و غیره، همه تحت حاکمیت قانون برابر باشند. این میتونه یک شروع خوبی باشه. اما همون اولین کابینه‌ای که ایشون منصوب کردن اگه نگاه کنید همشون اسلامگرا هستند. آیا شما فکر می‌کنید که یک دولت دموکراتیک خواهد بود؟ حالا دارن مردم رو خل سلاح میکنن و همونطور که شما گفتید دارن حرفای درست رو میزنن. اما خب وقتی که در یک مصاحبه با BBC از او پرسیدن بحث الکل چی، بحث حجاب اسلامی چی، گفت نه چرا در این باره این مسائل با من صحبت میکنید؟ اینها اولویت‌های ما نیستند. اینها اولویت نیستند. ما یک قوه قضاییه متخصص رو ایجاد خواهیم کرد که اونها تصمیم بگیرن و بنابراین اگر فردایشون 100 تا ملا رو از ادلب برداره بیاره و از اونها بخواد که قوانین جدیدی رو به نگارش در بیارن، شما میتونید تصور کنید چه قوانینی رو خواهند نوشت و در واقع سوریه رو از یک جامعه سکولار به یک جامعه افراطی خواهند برد، همونطور که در رژیم‌های اسلامی دیگر شاهد بودیم. ما نباید فریب بخوریم. ما همواره در غرب فریب خوردیم و ساده‌لوح بودیم و همیشه گفتیم که آره ایشون دموکراته. یادتون از وقتی که خمینی رو با ایر فرانس از فرانسه برگردوندن، چیزایی میگفت که بعداً بهش عمل نکرد. امروز ما به عنوان کشورهای غربی، به عنوان آمریکا، اروپا، کسانی که این تجربه رو داشتند
این مسائل رو در گذشته دیدن، نباید که فریب بخوریم. بعد میدونیم که چگونه دیکتاتوری تبدیل به یک حکومت دموکراسی میشه. البته ما این تجربه رو در سوریه نداشتیم، بنابراین نیاز به حمایت داریم با قانون اساسی و با همه چیز. مثلا حکومت رو باید از دین جدا کنیم. همونطور که میدونید در سوریه اقلیت‌های زیادی داریم و خب مذهب نمیتونه بخشی از یک قانون اساسی جدید باشه و غرب میتونه چنین نقشی ایفا کنه، اما غرب نباید بیاد نقش مزورانه رو در پیش بگیره. از یک طرف بره به دمشق و بگه بیایم به این آقا یک فرصتی بدیم. ما زمانی دیگری نداریم برای اینکه به امثال ایشون فرصت بدیم. مردم سوریه به اندازه کافی رنج بردن. بیشتر زیرساخت‌های ما نابود شده. یکی از فقیرترین کشورهای دنیا هستیم و همونطور که گفتم غرب، آمریکا باید به ما کمک کنند که بریم به سمت یک دموکراسی واقعی و ما رو در دستان این افراطی ها رها نکنن. این هزاران هزار جهادی افراطی چطور میتونن برای ما دموکراسی برمقام بیارن؟ اینها تحت پرچم القاعده می‌جنگیدن و حالا میخوان به قدرت برسن و میخوان کشور ما رو تبدیل کنن به کشور دموکراتیک. باید کسانی که بخشی از رژیم بودند رو و مرتکب جنایات متعدد شدن به پیشگاه عدالت بیاریم و به همین ترتیب گروه‌های شورشی که مرتکب جنایات شدن و اون وقت یک شورای آشتی و حقیقتیاب داشته باشیم مثل مدل آفریقای جنوبی. ولی خب این کار رو، این وظیفه خطیر رو نمیشه در دستان اسلامگراهای افراطی گذاشت. من به اینها اعتماد ندارم و به اندازه کافی در گذشته تجربه داشتیم و نباید که ساده‌لوح باشیم و توقع داشته باشیم که یک آدمی به یک باره و ناگهانی از رهبر القاعده تبدیل میشه به یک شخصیت ایجاد کننده صلح و عاشق دموکراسی. در واقع این رو هم یادمون باشه که ترکیه که به اندازه ایران جاه طلبی های بلند پروازانه داره، میخوان که شاخه‌های خودشون رو در سراسر خاورمیانه گسترش بدن. از موریتانی تا غرب چین میخوان که امپراتوری عثمانی رو دوباره احیا کنن. بله ایران خطرناک بود ولی نفوذشون محدود بود. استفاده میکردن از این به اصطلاح هلال شیعی و اقلیت‌های شیعی در بعضی از این کشورها مثل سوریه و لبنان. اما سوریه نفوذ ترکیه نفوذ بسیار زیادی داره و امروز در واقع هالیوود خاورمیانه در ترکیه هست. همه فیلم ها رو اونجا دوبله میکنن، گاهی وقتا محصولات سینمایی و تلویزیونی تولید میکنن که واقعیات تاریخی رو درست رعایت نمیکنن، ولی خب اینها رو تولید میکنن برای اینکه کل منطقه رو تحت تاثیر قرار بدن و خودشون رو به عنوان نجات بخش های منطقه، به عنوان ناجیان اسلام معرفی میکنن و این تصویر رو ارائه میکنن که کل منطقه باید دوباره بره زیر بیرق ترکیه. اردوغان اومده در سخنرانی خودش گفته که ما بالاخره اشتباه فرانسوی ها رو تصحیح کردیم وقتی که اومدن حلب رو از امپراتوری عثمانی جدا کردن. بنابراین این لفاظی ها خیلی خطرناک هست. یک قدرت نظامی قوی هم هستن. برخلاف ایران تانک های خودشون رو میسازن، سلاح های متفاوتی رو میسازن، خودروهای زرهی و انواع و اقسام تسلیحات رو تولید میکنن ترک‌ها و بزرگترین ارتش، دومین ارتش بزرگ ناتو رو هم در اختیار داره ترکیه. بنابراین خیلی باید مراقب بلند پروازی های ترکیه باشیم و اروپا در وهله اول باید نگران باشه، برای اینکه اگر که این جهادی ها الان سوریه رو تبدیل کنن به مأمنی برای جهادیسم، اون وقت اردوغان میتونه با همونطور که با آواره های سوری از اروپا اخاذی میکرد، میتونه برخی از این جهادی ها رو باز راهی اروپا بکنه و به این ترتیب باز از اروپا اخاذی کنه. یوروپول چند سال پیش گفته بود، هشدار داده بود که حدود 4000 جهادی در اروپا هستند
و تجربه جنگی هم دارن. بنابراین میتونید تصور کنید اگر سوریه تبدیل بشه به مأمنی برای جهادی ها از سراسر جهان، میتونید تصور کنید که 1% کمی از این افراطی های اسلامی از نقاط مختلف جهان آشوب خواهد بود برای نه فقط اروپا بلکه برای کل جهان. ممنونم از شما. ریبال اسد، پسر عموی بشار اسد و بنیانگذار و مدیر سازمان دموکراسی و آزادی در سوریه. روزنامه تایمز لندن میگه تهران با از دست دادن مسیر زمینیش در سوریه به دلیل سقوط بشار اسد در حال بررسی ایجاد یک مسیر هوایی به لبنان تا از این طریق بتونه به حزب الله کمک کنه. تایمز به نقل از یک منبع نوشته مذاکرات در این زمینه در تهران در حال انجامه و کشورهای غربی نگرانند جمهوری اسلامی این بار فرودگاه بیروت رو به جای دمشق به مرکز لوجستیکی جدیدش تبدیل کنه. به نوشته این روزنامه تلاش مقامات ایران برای ایجاد این کریدور میتونه به تشدید تنش‌های بعدی منجر بشه. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ماست. آقای سعدزاده، واقعا چقدر به نظرتون محتمل هست چنین چیزی؟ توان ایران در رسوندن زمینی به سوریه خب خیلی بیشتر بود. چقدر از طریق هوایی به نظرتون میتونه استفاده لوجستیکی بکنه از لبنان؟ تقریبا احتمالش صفره، برای اینکه این داستان فرودگاه بیروت یک داستان پرماجرای خونینی هست. حزب الله 6 سال قبل بر این فرودگاه کاملا مسلط شده بود. به وقتی دولت لبنان سعی کرد که یکی از سرلشکرهای ارتش که وابسته به حزب الله بود و فرمانده به اصطلاح فرودگاه لبنان بود، اونو برکنار کرد. باعث جنگ خونینی بین اعضای حزب الله و دولت لبنان شد و مجبور شد دولت لبنان که با حزب الله برن توی نماینده‌هاشون توی دوحه قطر قرارداد ببندن و از اون زمان به بعد واقعا حزب الله بر فرودگاه بیروت مسلط بود. طوری مسلط بود که اگر کالایی وارد فرودگاه بیروت میشد، اونایی که مال حزب الله بود و احتمالاً اسلحه درش بود، یک برچسبه های آبی میزدن روی اینها و اینا از یک گیت های معینی رد میشدن. تمام افرادی هم که وارد فرودگاه بیروت میشدن، حزب الله کنترلشون میکرد. ولی واقعیت این است که این داستان از اکتبر گذشته تقریبا به تاریخ پیوسته، چون اسرائیل اختار کرد که اگر شما کنترل حزب الله رو بر فرودگاه بیروت قطع نکنید، ما کل فرودگاه بیروت رو بمباران خواهیم کرد. بعد هم اعلام کرده بود اسرائیل که حزب الله در نزدیکی فرودگاه بیروت یک کارخانه اسلحه سازی داره. اون رو هم در حقیقت بمباران کرد اسرائیل. از اون زمان به بعد لبنانی‌ها به خاطر اینکه از جلوی حمله هوایی بیشتر اسرائیل رو به فرودگاه بگیرن، عملاً حزب الله رو از فرودگاه لبنان بیرون کردن و اسرائیل ناظر هست. سازمان‌های بین‌المللی هم ناظر هستند به علت اینکه یکی از شرایطی که به اصطلاح غربی‌ها برای دولت لبنان قائل شدن که چگونه میتونن تحریم‌هایی رو که از علیه بانک مرکزی لبنان هست برداشته بشه، یکی از شرایط اینه که فرودگاه لبنان باید از تسلط حزب الله بیرون بیاد و بنابراین من فکر میکنم که دیگر خیلی خیلی مشکل شده، به خصوص اینکه اسرائیل هم همین امروز اعلام کرده اگر چنین چیزی بشه، یعنی اگر مجدداً اعضای حزب الله تسلطش بر فرودگاه بیروت به اصطلاح تجدید بکنن، این رو به عنوان نقض آتشبس با حزب الله قلمداد میکنه و حمله خواهد کرد. و از اونجایی که حزب اللهی‌ها و از اونجایی که مردم لبنان و خود دولت لبنان مایل نیست چنین عملی انجام بگیره و مجدداً اسرائیل شروع کنه به حمله کردن، این است که من فکر میکنم در درون لبنان بنز کافی نیروهایی هستن که میتونن جلوگیری تسلط حزب الله رو بگیرن. بنابراین منتفی هست اینکه بتواند ایران از طریق فرودگاه به اونجا اسلحه استفاده کنه. ممنونم از شما. علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.